3 تا بازی که در آینده بچه‌هاتون رو میتونه ثروتمند بکنه. اولیش بازی پایاپایه. این بازی به بچه‌هاتون تجارت کردن رو یاد میده و بهشون درس میده که اگر سریع نباشن نمیتونن توی بازار موفق باشن. دومین بازی که میخوام بهتون معرفی بکنم بازی شیر مرغه. یک بازی فان، جذاب و باحال که فروش رو به بچه‌هاتون یاد میده. اینکه چجوری دیگران رو متقاعد بکنن که از اونها محصول و خدماتی رو بخرن. و سومین بازی هم بازی معروف مونوپولیه. این بازی استراتژی کسب و کار و سرمایه گذاری رو یاد میده و به بچه ها یاد میده که چجوری در نظام سرمایه داری خودشون رو و سرمایهشون رو حفظ بکنن و بتونن دستاوردهای بیشتر داشته باشن. این 3 تا بازی رو به جای گوشی بازی در برنامه‌تون با بچه ها داشته باشید و این ویدیو رو هم بفرستید برای هر پدر مادری که نیاز داره این بازی ها رو بشناسه.